با درود خدمت بینندگان عزیز و همیشگی کانال تورسلند، به یکی دیگه از ویدیوهای ما خوش اومدید. امروز می‌خواهیم با عروس خاورمیانه یعنی شهر بیروت بیشتر آشنا بشیم، پس تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایید. بیروت پایتخت کشور لبنان است که به دلیل زیبایی و جذابیتی که داره در جهان از آن با عنوان عروس خاورمیانه یاد می‌کنند. این شهر همواره شاهد جنگ‌ها و رویدادهای مختلف در طول تاریخ بوده، اما هنوز هم جاذبه‌های دیدنی فراوانی در آن وجود داره. شهر بیروت به غیر از سواحل زیبا و شب زنده‌داری‌هایی که داراست، برای کسانی که به تاریخ و فرهنگ علاقه‌مند هستند هم میتونه جذاب باشه. این شهر یکی از مشهورترین مراکز فرهنگی در شرق جهان عرب است. شهر بیروت قدمت بسیار زیاد و تاریخی کهن و باستانی داره. همچنین این شهر جاذبه‌های گردشگری بسیار زیادی داره. موزه‌های ملی، صخره‌ها، غارها و دیگر جاذبه‌های طبیعی بیروت همه سال شاهد تعداد زیادی گردشگر از سراسر جهان هستند. شهر بیروت بزرگترین شهر و پایتخت لبنان از بندرهای برجسته شرق دریای مدیترانه است که در شبه جزیره‌هایی از کوهپایه‌های لبنان در میانه‌های این کشور جای گرفته است. مساحت شهر بیروت حدود 85 کیلومتر مربع است. این شهر به دلیل موقعیت جغرافیاییش از نظر تاریخی، فرهنگی و تجاری اهمیت زیادی داشته است. با اینکه بیروت شهر کوچکی است، جمعیت قابل توجهی در آن زندگی می‌کنند و قلب اقتصادی، سیاسی و فرهنگی لبنان محسوب میشه. جمعیت شهر بیروت حدود 2.5 میلیون نفر است. بیروت به عنوان مرکز فرهنگی و اقتصادی لبنان میزبان مردمانی از قومیت‌ها و ادیان مختلف است و یکی از متنوع‌ترین شهرهای منطقه محسوب میشه. اگه بخواهیم مختصری از تاریخ شهر بیروت بگیم، اینطور بیان میشه که اولین بار در نامه‌های باستانی مصری تل امارنا متعلق به قرن 15 پیش از میلاد نام برده شده و پیش از آن نیز به طور متمادی منطقه‌ای مسکونی بوده است. شهر بیروت از قدیمی‌ترین شهرهای خاورمیانه محسوب میشه و آثار مهمی از دوره‌های مصری، فنیقی، یونانی، رومی، بیزانسی، ایرانی و عثمانی در آن کشف شده است. حدود 200 سال پیش از میلاد آنتیوخوس سوم بر بطلمیوس پنجم پیروز شده و بیروت رو ضمیمه قلمرو سلوکی‌ها و سوریه کرد. با پیروزی مسلمانان دوران تازه‌ای برای بیروت آغاز شد. اقتصاد شهر بیروت متکی بر بخش‌های کلیدی مختلفی است که در طول تاریخ آن را به یکی از مراکز اقتصادی و تجاری مهم خاورمیانه تبدیل کرده‌اند. این شهر پیش از بحران اقتصادی اخیر به دلیل خدمات مالی پیشرفته به سوئیس خاورمیانه شهرت داشت. بانک‌های لبنانی به ویژه در حوزه مدیریت ثروت و خدمات بانکی بین‌المللی بسیار فعال بودند. بیروت به دلیل وجود بندر بیروت یکی از مراکز تجاری مهم منطقه‌ای است. این بندر برای مدت‌ها به عنوان نقطه ترانزیت کالا میان کشورهای خاورمیانه عمل کرده است. با این حال انفجار سال 2020 ضربه بزرگی به این بخش وارد کرد. همچنین این شهر خانه بسیاری از شبکه‌های تلویزیونی، ایستگاه‌های رادیویی و آژانس‌های تبلیغاتی منطقه‌ای است. این شهر در صنعت رسانه و سرگرمی خاورمیانه جایگاه ویژه‌ای داره. در سالهای اخیر اقتصاد بیروت با چالش‌های بزرگی از جمله بحران اقتصادی لبنان، کاهش ارزش پول ملی، انفجار بندر در سال 2020 و کاهش سرمایه‌گذاری خارجی مواجه شده است. این مشکلات باعث افزایش نرخ بیکاری، کاهش فعالیت تجاری و افت سطح زندگی بسیاری از مردم شده است. با این وجود بیروت همچنان به دلیل تاریخ، فرهنگ و موقعیت استراتژیک خود پتانسیل بازگشت به یک مرکز اقتصادی منطقه‌ای رو داره. نام بیروت از واژه فینیقی بیروت گرفته شده است که به معنی چاه‌های آب است. این اشاره به منابع آب طبیعی منطقه در گذشته است. بیروت یکی از قدیمی‌ترین شهرهای جهان است و تاریخ سکونت انسان در این منطقه به بیش از 5000 سال پیش باز می‌گرده.
در متون باستانی فینیقی‌ها، مصریان و یونانیان به بیروت اشاره شده است. همچنین بیروت یکی از متنوع‌ترین شهرهای جهان از نظر مذهبی است. این شهر میزبان پیروان ادیان مختلف از جمله مسیحیان، مسلمانان و همچنین یهودیان بوده و این تنوع در معماری، غذاها و فرهنگ آن قابل مشاهده است. بیروت به خاطر زندگی شبانه پویا و بی‌نظیرش معروف است. منطقه‌های مار میخائیل و جمایزه از نقاط محبوب برای کافه‌ها، بارها و کلاب‌های شبانه هستند. این روحیه شاداب حتی در سخت‌ترین دوران‌ها نیز ادامه داشته است. بیروت بهشت دوستداران غذا است. غذاهایی مانند حمص، تبوله، فتوش، شاورما و شیرینی‌های معروف لبنانی در این شهر با بهترین کیفیت عرضه میشن. زندگی شبانه در بیروت یکی از جذابترین و پررنگترین جنبه‌های این شهر است و همچنین شهرت جهانی داره. اما در کنار جنبه‌های پرجنب و جوش و فرهنگی زندگی شبانه، پدیده‌هایی مانند تنفروشی نیز وجود دارند. تنفروشی در لبنان به طور قانونی تحت شرایط خاص مانند داشتن مجوز رسمی امکان پذیر است، اما بخش عمده آن به صورت غیر قانونی انجام میشه. بحران اقتصادی لبنان به ویژه در سالهای اخیر فشار زیادی بر مردم وارد کرده و بسیاری از افراد را به سمت مشاغل غیر رسمی از جمله تنفروشی سوق داده است. حضور تعداد زیادی پناهجوی سوری در لبنان باعث افزایش تنفروشی در میان گروه‌های آسیب‌پذیر شده است، به ویژه زنانی که به دلیل شرایط سخت زندگی مجبور به این کار شده‌اند. یکی از زیباترین شهرهای باستانی که در 80 کیلومتری شمال غربی بیروت واقع شده است بعلبک است که به یونانی شهر خورشید نامیده میشه. این شهر شامل بقایایی از شهرهای روم گذشته است. بعلبک در منطقه البیق قرار گرفته است و در سال 1984 میلادی در یونسکو به عنوان میراث جهانی ثبت شده است. این مجموعه دارای بناها و یادبودهای بسیار ارزشمندی است. به عنوان مثال معبد ژوپیتر، باخوس، ونوس و هرمس در این منطقه قرار گرفته‌اند. یکی از اصلی ترین موزه های بیروت موزه ملی است. این موزه در حوزه باستانشناسی فعالیت میکنه. موزه ملی بیروت محل نگهداری ارزشمندترین گنجینه ها است. این مجموعه شامل 100,000 اثر ارزشمند و باستانی است. بسیاری از مجموعه های این موزه به قرون وسطا باز می‌گرده که این آثار از طریق حفاری‌های اطراف لبنان به دست اومده‌اند و در این موزه گردآوری شده‌اند. با ارزش‌ترین مجموعه آثار برنجی فینیقی جهان در این موزه قرار گرفته است. این مجموعه در نزدیکی معبد اوبلیسک در جبیل کشف شده است. موزه ملی پس از جنگ داخلی لبنان به طور کامل تخریب شد، اما در سال 2011 مجدداً بازسازی شد. روستای سیفی یکی از زیباترین منطقه‌های بیروت است. گالری‌های هنری، مغازه‌های شیک و مجلل، بوتیک‌های قدیمی و فروشگاه‌های هنری و خاص در این منطقه واقع شده‌اند. روستای سیفی به محله هنر بیروت نیز شهرت داره. این روستا در یک منطقه مسکونی زیبا در بیروت واقع شده است. محله سیفی در طول جنگ‌های داخلی لبنان تخریب شد. کمپانی به نام سولیدیر شروع به بازسازی این منطقه کرد و آن را به شکل قدیمی و تاریخی خود بازگرداند. سنگفرش‌های زیبای این منطقه از دوران قدیم به جای مانده‌اند. ساختمان‌های مربوط دوره استعمار فرانسه و پیاده‌روهای رنگارنگ زیبایی‌های این منطقه را افزایش داده‌اند. این روستا به یکی از مهمترین محله‌های بیروت تبدیل شده است. در منطقه تاریخی روشه و داخل دریا صخره‌هایی با نام کبوتر ایجاد شده‌اند. این صخره‌ها از طریق فرسایش به واسطه آب به وجود اومده‌اند. یکی از زیباترین جاذبه‌های طبیعی بیروت صخره‌های کبوتر است. در اطراف این سنگ‌ها شواهدی دال بر وجود انسان‌های باستانی به دست اومده که ارزش این گنجینه‌های طبیعی رو افزایش میده. پیاده روی در مسیرهای مخصوص منطقه روشه بسیار لذت بخش است. کافه‌ها و رستوران‌هایی در اطراف صخره‌های کبوتر واقع شده‌اند که میتونید از آنها استفاده کنید و از منظره صخره‌ها لذت ببرید. همچنین از محبوب ترین مقصدهای گردشگری بیروت که تنها 40 دقیقه با آن فاصله زمانی داره، منطقه بیبلوس و یا جبیل است. بیبلوس یکی از قدیمی ترین شهرهای جهان است.
همانند بسیاری دیگر از ساحل‌های لبنان، این منطقه نیز در زمان جنگ‌های صلیبی و حمله فینیقی‌ها شاهد حمله‌های زیادی بوده است. بقایای تمدن و جنگ را میتونید در این منطقه مشاهده کنید. افرادی که به باستانشناسی و مطالعه تاریخ جوامع علاقه‌مند هستند، از تمامی نقاط جهان بلیت پرواز خارجی به مقصد بیروت تهیه کرده و از بیبلوس بازدید می‌کنند. بسیاری از محققان در جهان عقیده دارند که خط برای اولین بار در بیبلوس اختراع شد. قلعه جنگ‌های صلیبی و مسجد سلطان عبدالمجید از مکان‌های دیدنی بیبلوس هستند. خلاصه دیدنی‌های شهر بیروت اونقدر زیاده که نمیشه در یک ویدیو همه رو نام ببریم و فقط سعی کردیم طبق آمار و ارقام پربازدیدترین مناطق شهر بیروت رو معرفی کنیم. شرایط آب و هوایی بیروت با توجه به موقعیت جغرافیایی که داره در تمام طول سال میتوان گفت که مطلوب بوده و از ماه جولای تا سپتامبر در این شهر کاملا آب و هوا داغ و شرجی است. بهار و پاییز این ناحیه برای اغلب مردم بهترین زمان برای سفر محسوب میشه، چرا که دمای هوا معتدل و بارش باران هم به ندرت اتفاق میفته. زمستان ها اما به مدت طولانی شاهد ریزش باران خواهیم بود. با این وجود در این مدت هم دمای هوا چندان سرد نمیشه. آثار تاریخی با ارزش، خیابان‌های زیبا، موزه‌ها، رستوران‌ها و طبیعت زیبای بیروت، پایتخت لبنان و بزرگترین شهر این کشور را به مقصدی پرطرفدار برای گردشگران تبدیل کرده است. زمانی که در بیروت گردش می‌کنید، هنوز می‌تونید خسارات جنگ جهانی و جنگ داخلی لبنان رو در این شهر ببینید. علی‌رغم این خسارات، بیروت به شهری کاملاً مدرن تبدیل شده است و جاذبه‌های گردشگری زیاد آن گردشگران زیادی رو به این شهر می‌کشونه. همیشه با تورزلند همراه باشید تا با دیگر شهرها و کشورهای دنیا بیشتر آشنا بشیم.